من اردشیر بابکنیا، پزشک متخصص درمان نازایی از دانشگاه جانز هاپکینز هستم که پس از مدت‌ها دوری از پرکتیس پزشکی و نوشتن کتاب‌ها هم در مورد هولوکاست دلم میخواست که یه مقداری اطلاعاتی رو که در مورد نازایی و درمان‌های تازه‌ای که در معالجه خانم‌هایی که دوست دارن بچه دار بشن رو به اطلاع ایرانیان برسونم. برای این کار من از همکارم دکتر جاشوا برگر که چند ماه پیش به من جوین کردند کمک گرفتم و از این پس چهارشنبه شبها ساعت 8 شب به وقت لس آنجلس 1 ساعت برنامه راجع به تازه‌های نازایی با شما در میون میگذاریم. این برنامه به 2 زبان انگلیسی و فارسی خواهد بود، گاهی هم به زبان فینگلیسی فارسی و انگلیسی، برای اینکه من سالها بعد از حدود بیش از 35 سال که در کالیفرنیا هستم زبونم گاهی با هم عوض میشه، فارسی و انگلیسی رو با هم دیگه صحبت میکنیم. امشب من دلم میخواد از دکتر برگر، دوست و همکار عزیزم، راجع به نازایی صحبت بکنه، علل نازایی، و اگر برسیم کمی هم راجع به درمان‌های تازه، ولی اگه امشب نشد در شب‌های دیگه به درمان خواهیم پرداخت. سوالی که من از دکتر برگر سوال به انگلیسی خواهم کرد، بعد جوابش رو ایشون که میدن من آنچه رو که ایشون گفتن و دانش خودم هست باهاتون در میان میگذارم. سوال اولی که من از دکتر برگر خواهم کرد اینه که خیلی از من میپرسن توی مهمونی ها، هر جا که آدم میره، که چطور یک دفعه ظرف این نسلی که الان وجود داره ما اینقدر راجع به نازایی میشنویم و آیا شیوع نازایی بیشتر شده؟ آیا تعداد خانم‌های نازا بیشتره یا علل دیگری داره؟ که من الان از آقای دکتر برگر خواهم پرسید اینو و بعد گفته‌های ایشون رو به فارسی باهاتون در میان میگذارم. Dr. Berger, welcome to the program. As you know, the name of the program is The Fruits of Life, میوه‌های زندگی. My question is, lately we've been hearing more about infertility. One of the questions that I get a lot of time, a lot of places, including even in the parties, that has there been any increase, let's say in the past generation or two, in the prevalence of the infertility, and if so, why? If not, why? First of all, thank you very much, Dr. Babaknia. It's a pleasure to be here. Yeah, that's a very good question. When people are talking about fertility and prevalence in today's society versus many years ago when their parents were growing up, you know, society has changed a lot. People are working harder, working differently. Women have entered the workforce in numbers that were not the same as before. If you look at the 1950s, 1940s, 1960s even,
the role of women in society, and even men and women, they got married in their early 20s and just started having families. And things are very different today. So the prevalence of infertility itself or difficulty getting pregnant is not so different from the different time frames, but the causes of what's happening are different. Thanks. درباره اینکه آیا شیوع نازایی، یعنی درصد خانم هایی که احتیاج به درمان برای بچه دار شدن هستن، دکتر برگر چیز خیلی جالبی رو در میون گذاشت و اینکه جامعه انسانی چه در خارج از امریکا و به خصوص در امریکا در یک نسل یا دو نسل گذشته یک تغییر فاحشی درش شده و اون تغییر اینه که به طور مثال در مقایسه، دکتر برگر حدود 50 سالشونه، در مقایسه با 50 سال پیش که ایشون به دنیا آمدن، میگه در نسل مادر من خانم‌ها خیلی جوان‌تر ازدواج میکردن. به طور مثال مادر ایشون در سن 19 سالگی ازدواج کرده و این بالا رفتن سن ازدواج خودش میتونه یک عامل باشه برای اینکه ما بیشتر راجع به نازایی میشنویم. دکتر برگر میگه و من باش موافق هستم که تعداد یا درصد نازاها در خانم‌ها اضافه نشده. علتی که ما بیشتر میشنویم اینه که خانم‌ها الان در سن بالاتری 10 سال 15 سال دیرتر از مثلا 50 سال پیش شروع میکنن به خواستن برای بچه و این تفاوت فاحشی است بین سن 35 سالگی برای شروع بچه دار شدن با 20 سالگی. من الان از دکتر برگر میخوام بپرسم که این تغییرات سنی در خانم ها در کجا هستش و در چه سنی این تغییرات رو فاحش‌تر میشه که یک آگاهی باشه برای هممون. و من میخوام از اتاق فرمان که اسلاید شماره 5 رو اگه بگذارن که دکتر برگر راجع به این صحبت بکنه ممنونم. My question is talk about the effect of aging and fertility. So in general, the questions that you're getting from those parties have to do with the effect of aging. And previously, these questions were not brought up as much, but because everyone is putting off that first child because of college, because of graduate school, law school, all those other things that people are doing now, and then they find the right person in their life, and then they want to start their families, these are happening at later times. And so this is where the effect of aging comes and is seen. As a woman gets older, no matter how much yoga she does, no matter how great shape she is, the ovaries don't care. Internally, they are still going to age. And as a woman gets older, her ability to get pregnant decreases. So when a woman is in her 20s, this is the most fertile that she will be. And her ability to get pregnant each month is approximately 20-25%. As you get into your 30s, this number starts to decrease, the ability to get pregnant each month. So that by the time that you reach 35, it's a milestone. And the rate starts to go down once you reach your 40s until mid-40s, when it's almost negligible at about the 1% range each month. Thank you, Josh.
اون اسلاید رو مجددا بگذارین که من یک توضیح بدم. همینطور که در این اسلاید میبینین، اسلاید اول که خیلی سریع داره میره بالا و این اسلاید دومی رو وقتی نگاه میکنین در این یکی اسلاید رو میبینین در سن 20 سالگی، در 20 سالگی ها اونجا شانس حامله شدن در بالاترین نقطه است و پس از اون در شروع میکنه خیلی کم کم شانس حامله شدن پایین میاد تا اینکه دکتر برگر گفتن در سن 35 سالگی که درست وسط اون ضربدر هستش، اونجا یه نقطه عطفی هستش که بعد از 35 سالگی شانس حاملگی به طرز شدیدتری با یک سرعت بیشتری پایین میاد، به طوری که در 40 سالگی همونجوری که میبینین شانس حدود 10-15% بیشتر نخواهد بود، حتی پس از 1 سال کوشش کردن برای حامله شدن. دکتر برگر گفتن که این چیز خیلی جالبیه و منم اینو ملت از من میپرسن. I'm going to talk to them about the sunset that we discussed. Yes, sir. یک مسئله که توی حاملگی و توی حامله شدن وجود داره، شانس حامله شدن، اینه که عمر تخمدان ها در خانم ها حدود 30 ساله. به طور مثال یه دختر جوانی که در 13 سالگی 14 سالگی شروع به قاعدگی میکنه، 30 سال بعد که میشه در سن 43 42 43 سالگی تخمدانهاش تقریبا عاری از تخمک های خوب میشه. من دیدم بسیاری از خانم‌ها میان پیش ما و میگن که دکتر من قیافم حدود 40 سالشونه، they're 40 years old, they say I look good, I look like a 30 years old. من مثل یه خانم دختر 30 ساله هستم و حرفشون هم کاملا درسته. متاسفانه سن تخمدان با سن سالها 2 چیز متفاوته. من همیشه اینو تشبیه کردم به آفتاب. 20 یا 25 سالگی که حد اکثر حاملگی است، شانس حاملگی است در خانم ها، درست مثل آفتاب ساعت 12 ظهره که اگه آدم بخواد تن بگیره میره کنار آب، میره کنار ساحل، میخوابه و تن میگیره. ساعت 4 بعد از ظهر شدت آفتاب کمتر میشه. ساعت 5 بعد از ظهر یا 6 بعد از ظهر آفتاب هنوز روشنه. The sun is still is bright and beautiful. منتها شدت حرارت آفتاب به اندازه ساعت 2 بعد از ظهر یا ساعت 12 ظهر نیستش. داستان تخمک و تخمدان هم همینطوریه که خانم ها در سن 20 25 27 تا 30 سالگی حد اکثر بین همون ساعت 11 تا 2-3 بعد از ظهر آفتابه. پس از اون این تخمدان ها و تخمک ها قدرتشون، شدتشون، حدتشون شروع میکنه به پایین اومدن، به طوری که بعد از 40 41 42 سالگی ضمن اینکه تخمک هنوز ممکنه وجود داشته باشه، اون قدرت باروری رو نداره و اگه داشته باشه متاسفانه اکثر حاملگی هاشون به ثمر نمیرسه. I was just talking about even after age 39, 40, 41, even if somebody gets pregnant, their strength of the ovary, eggs and hormones are not strong enough to carry. Can you elaborate on that? Yeah, if we could look at the other slide for a second, I can show a little bit more Next as well. slide, please. But in general, what happens is that when a woman is in her mother's womb and she's 5 months old, she has approximately 6 to 7 million eggs that are sitting there waiting. From that time forward, she is losing eggs.
So that by the time that she's born, she's lost 85% of those total eggs that she had. When she's born, she has approximately 1 million egg cells. And from the time of birth until the time of puberty, you've dropped even further to approximately 300,000 to 400,000 egg cells that are available for use. Over the course of a woman's lifetime, she ovulates approximately 400 to 450 times. But by the time that she's 37, she's dropped down to approximately 25,000 egg cells only. And by the time that she's 51, which is the average age of menopause, there are only approximately 1,000 egg cells left. And just as if you kept eggs in the refrigerator for 51 years, sure, they might be there, but they're not very good quality eggs, the ones that are left. So it's the fresh eggs that are the most viable, that lead to births, that lead to a healthy, happy baby without Down syndrome, without genetic anomalies. These are the reasons why younger women are having bigger families than older women. Thanks, Josh. دکتر برگر یه مسئله دیگه هم گفتش که به نظر من خیلی جالبه که بایستی بدونیم و اونم اینه که یک جنین دختر در زمانی که در رحم مادرش هستش، در مثلا 5 ماهگی 7 ماهگی زندگی جنینیش، در تخمدانش حدود 5 میلیون تخمک وجود داره و این از 5 ماهگی به بعد مرتباً این تعداد تخمک ها کم خواهد شد، به طوری که تقریباً 80% از این تخمک ها حتی قبل از تولد یک دختر نوزاد از بین میره و هنگام تولد فقط مثلا حدود 1 میلیون کمتر کم و بیش 1 میلیون تخمک هست که اون هم مجدداً هر ماه که تعدادش کمتر میشه، به طوری که در موقع بلوغ مثلا 12 13 14 سالگی فقط 300,000 تا 300,000 تخمک در تخمدان میمونه که از آن پس هم هر ماه یه مقداری از اونو هر ماه با موقع عادت قاعدگی ماهانه هر ماه تعداد زیادی از این هزارها از این تخمک ها از بین میرن تا یک تخمک به وجود بیاد و آزاد بشه، به طوری که در سن 40 سالگی این تخمدان ها تعدادشون تخمک ها در تخمدان تعدادشون بسیار قلیل شده، ولی مهمتر از تعدادشون باز هم قدرت باروری که این تخمک ها دارن که به خاطر اینکه سن بالا رفته، الان از سن این تخمک ها 40 سال گذشته، نه فقط قدرت باروریشون کمتر میشه بلکه متاسفانه شانس حاملگی های غیر طبیعی، حاملگی هایی که بچه سالم نباشه، مثلا بیماری های ژنتیک داشته باشه، در این مادرها وجود داره. برای همین هم هستش که توصیه میشه که مجدداً اگر میشه برگردیم جامعه که دختر خانم ها در سن حدود 30 سالگی که درسشون رو خونده باشن، دکتر شده باشن، وکیل شده باشن، ولی به فکر تشکیل خانواده هم در اون سالها باشن، در سالهای بین 28 تا 30 32 33 34، برای اینکه پس از اون متاسفانه شانس حامله شدن کمتر میشه. در حالی که علم نازایی ظرف این 30 سال 35 سالی که من شخصا در این رشته کار میکردم یک گسترش‌ها و یک پیشرفت‌های بسیار بسیار شایانی کرده، ولی هنوزم توصیه میشه که حامله شدن رو
دورتر از وسط دهه 30 نباشه، ولی برای بالای 35 و به بعدم، حتی 40 به بعدم، حتی 45 به بعدم راههایی وجود داره، ولی هم طبیب هم خانم نازنینی که میخواد بچه دار بشه با مشکلی روبرو خواهد شد. من الان از دکتر برگر میخوام بپرسم که برای خانمایی که بالای 40 سال 39 یا 40 سال دوست دارن بچه دار بشن و همه ما اینو شنیدیم که شانس اینکه بچه طبیعی نباشه، بیماری ژنتیک داشته باشه وجود داره. من الان از دکتر برگر میخوام بپرسم که این شانس چقدر هستش و چه بیماری های ژنتیکی هستش و چه چاره‌ای برای اینکه یه خانمی که واقعا هم حقش هم هست در 40 سالگی دوست داره بچه دار بشه، چه چاره‌ای برای اون وجود داره. The question is, Dr. Berger, if a woman is 40 years old, wants to have a baby, and she's concerned, and I know you can help her to get pregnant. She's concerned about the genetic disorders or the genetic abnormalities in her baby. What are the number one chances? Number two, ways of diagnosing, and then we go further. Okay, so the ability to get pregnant and the ability to carry a pregnancy to term are two different things. And we know that as a woman gets older, her ability to get pregnant each month drops. At the same time as she is getting older, the rate of miscarriage starts to increase. In the general population, depending on the studies that you look at, the rate of miscarriage is about 10 to 15%. So for every woman that gets pregnant, about 10 to 15% of those women will have a miscarriage. But if you break it down by age group, that as you get up into your late 30s and early 40s and into your late 40s, the rate of miscarriage goes from that 10 to 15% all the way up to 60 to 70%, depending on the studies. These are based off of natural pregnancy rates and natural miscarriage rates. Using IVF pregnancies is a little bit different, but we know that the ability to get pregnant with your own eggs diminishes in the same pattern with the IVF pregnancies as in natural pregnancies. And the miscarriage rate for IVF pregnancies without genetic testing mimics natural miscarriage rates. However, the latest data published in May does reveal that with genetic testing for IVF embryos, that we can take away the effect of age on the ability to get pregnant. Thank you. دکتر برگر چند تا نکته رو راجع به سن، خصوصا سن بالای 37 و 40 سال و حامله شدن گفتن. یه نکته خیلی جالب اینه که من خودم خیلی اینو شنیدم که خیلی ها میگن که من 2 ماه پیش حامله بودم، 42 سالمه، چطور دکتر میگی؟ یا 43 سالمه من دیگه حامله نمیشم، یا با تخمک خودم حامله نمیشم، شانسم کمتره. دکتر برگر گفتن حامله شدن با
بچه دار شدن و تولد یه بچه که بچه رو آدم با خودش خونه ببره دو تا چیز مختلفه. Getting pregnant and taking a baby home are two different things. دکتر برگر بازم میگه که در دهه 20 بین 20 تا 30 سالگی خانمایی که حامله بشن شانس این که جنینشون رو به طور طبیعی سقط بکنن حدود 10 تا 15%. در دهه 30 و به خصوص در قسمت دوم دهه 30 یعنی 35 تا 40 سالگی شانس این سقط بالای 30% 40% میرسه و از شروع دهه 40 سالگی به بالا حتی به 50 و بعد از 42 سالگی به 80% میرسه و متاسفانه بعضی از اون بچه هم که میمونن حتی ممکنه اختلالات ژنتیکی داشته باشن که البته این روزها با استفاده از IVF یا اون تستوب بیبی که بهش میگن که راجع به اون در برنامه‌های بعد بسیار مفصلتر صحبت میکنیم به طور دقیق که همه متوجه بشن که یعنی چه این و چرا این میتونه کمک بکنه این روش جدیدی که بوده 30 ساله 35 ساله پرفکت شده کمک بکنه حتی یه خانم بالای 40 سال و حتی بالای 45 سال و خود من مریض داشتم که یک خانم 51 ساله حامله شده. البته گفتم راجع به این مفصل در برنامه‌های بعد صحبت خواهیم کرد ولی با این استفاده از این تکنیک ها و حتی با نمونه برداری از جنین 5 روزه میشه فهمید متوجه شد که این جنین طبیعی هست یا غیر طبیعی هست که اگر طبیعی هستش اونو وارد رحم مادر بکنن. برای همین ضمن اینکه در نیم ساعت گذشته من خودم این تشویق رو میکردم که خانم ها دخترای جوان بین 30 سالگی حدود 30 سالگی شروع بکنن به فکر بچه دار شدن ولی این امید مخصوصا ظرف 20-25 سال گذشته برای خانم ها هستش که به راحتی نه ولی با استفاده از تکنولوژی های جدید بتونن حامله بشن و همچون گفتم حتی بعد از 45 سالگی که من اونو دقیقاً در هفته‌های آینده باتون در میان میگذارم ولی به راحتی سنهای پایین بین 20 و 25 و 30 و 35 نخواهد بود. من الان میخواستم نظر دکتر برگر رو بپرسم که نظرشون راجع به این مسئله همین سن بهترین سن برای حامله شدن چه از نظر حامله شدن چه از نظر این که بچه رو حمل بکنن و بچه سالم به دنیا بیاد چی هستش. Josh, I want to ask you about your opinion about, as a physician, as somebody who's been doing women's health for the past 15 years plus minus, what are if somebody is a mother, a parent, ask you as a consultation that what would be the most ideal time for a pregnancy for a woman, for getting pregnant and also for carrying a healthy baby would be what? When she's ready. Okay. It's my answer. When she's ready. I think I like to say that before we go further. دکتر برگر با زیرکی خاصی میگه که بهش پرسیدم که بهترین سن مادر شدن، حامله شدن و بچه دار شدن برای یک خانم که میگه هر زمانی که
این نازنین، این خانم آمادگی داره و دلش میخواد. و همچون که من بهتون گفتم، من فکر میکنم علتی که دکتر برگر از من حدود 15 سال جوان‌تره این با این قاطعیت بیشتر صحبت میکنه به خاطر این تکنولوژی ها و به خاطر روش های جدیدی است که در اختیار ماست و این میتونه همچون که بهتون گفتم به طور طبیعی شانس حامل شدن در 40 سالگی بسیار کمه، ولی با تکنیک هایی که در سالهای اخیر، در سالهای بین 15-20 سال گذشته در اختیار ما گذاشته شده، این شانس خیلی بالاتر رفته که همونجوری که گفتم شب‌های دیگه راجبش بیشتر صحبت میکنیم. I wanted to ask you about the relationship between the periods, women's menstrual period, and their chance of reproduction, and also for those who have irregular period. Why is that? And I know that nowadays with what you have gives them a great chance for pregnancy. I want to know your thoughts. Allow me to tell them what we're going to ask. سوال من از دکتر برگر اینه که بعضی خانم ها حتی خانم های جوان 18 ساله، 28 ساله، 35 ساله عادت ها، قاعدگی های نامنظم دارن. سوال من از دکتر برگر اینه که رابطه این قاعدگی های نامنظم با حاملگی چیه و تا اونجایی که من میدونم یکی از بهترین شانس ها رو خانم هایی که برای حامله شدن و بچه دار شدن خانم هایی دارن که قاعدگی های نامرتب دارن. مخواستم نظر دکتر برگر رو بپرسم من. So, in general, what I want everyone to understand is that each person that comes to see us for an evaluation is an individual. We can talk about averages of numbers and we can talk about the general population, but the reality of the situation is that each person is unique, and the reason why they're not ovulating correctly or the reason why their periods are irregular for each person is different, and it requires an evaluation. And sometimes it's straightforward, and sometimes it gets more complicated. And there's no way of knowing until you start that process. The options that we have expanded exponentially since, as we were talking about earlier, the beginning of this field. Originally, there were very few options, very few methods of helping women conceive who were not ovulating regularly. We didn't even know why they weren't ovulating regularly. We didn't know what the mechanisms were or the hormones involved. Now, through laboratory evaluations, we know the basics and even beyond the basics for the majority of situations. So for the woman who has irregular periods, that tells me that there's a problem with timing of ovulation. And then that tells me that they're going to have problems getting pregnant when they would like to, because they're not going to know when to be intimate. But what it doesn't tell me is why that person is having a problem with ovulation. And that's what the evaluations do. اوکی، من راجع به خانم‌هایی که
قاعدگی نامرتب دارن از دکتر برگر پرسیدم و جوابی که ایشون دادن اینه که اول بایستی علت این نامنظمی رو با تست‌های مختلف و با سوال و جوابی که از خانم که قاعدگی نامرتب داره جویا شد و با دانستن این علل میشه به راحتی، همچون که قبلا هم گفتم، یکی از راحت ترین و یکی از موفق ترین درمان ها در نازایی درمان این خانم هایی است که عادت ماهانه نامرتبی دارن. و علتی که دکتر برگر بازم گفتن علتی که قاعدگی نامنظم شانس حاملگی رو کم میکنه ببخشید این هستش که اولا ممکنه تخمک آزاد نشه و وقتی قاعدگی نامرتب باشه معلوم نیست که تخمک آزاد میشه. در قاعدگی مرتبه که 28 تا 30 روز هستش، درست وسط ماه در روز 14 و 15 تخمک آزاد میشه که این تخمک تا چند روز در رحم مادر در لوله های رحم زنده میمونه برای جفت شدن با اسپرم. ولی اگر قاعدگی نامرتب باشه، چون زمان آزاد شدن این تخمک معلوم نیستش، شانس حاملگی بسیار بسیار کمتره. ایشون میگن که برای این کار بایستی یه سری تست کرد، تست‌های هورمونی، و با زوج بخصوصا با خانم بایستی راجع به تاریخچه این عادت ماهانه‌شون، پریودهای ماهانه‌شون صحبت بکنیم. ولی ایشون هم با من معتقدن که این یکی از راحت‌ترین و یکی از اگر واقعا به علت بهترین علت باشه برای نازاش بودن، یکی از همینا قاعدگی نامرتبه که خیلی راحت میشه معالجهشون کرد با دارو و اگر لازم باشه با تکنیک های دیگه که حاملگی انجام بشه. سوال بعدی من از دکتر برگر اینه که به طور فرهنگی من یادمه چه در ایران زمانی که دانشجو پزشکی بودم من، چه در امریکا زمانی که حتی توی اینجا زمانی که پرکتیس میکردم من، الان یه مقدار کمتر شده اینطوری، این چیزی رو که میخوام مطرح بکنم که وقتی حاملگی نمیشد میگفتن تقصیر خانومه. اولا که این تقصیر نیستش، نه تقصیر مرده نه تقصیر زنه، این یک نوع عارضه است، مثل یه نفر که دیابت میگیره، یه نفر که بیماری های دیگه داره، عوارض دیگه داره، اینم عللش رو باید جستجو کرد. من حالا دلم میخواد از دکتر برگر سوال بکنم که ایشون علل نازایی رو در زوجها به ما بگن. Josh, I want you to discuss in your opinion and in your practice what are the most common causes of fertility, lack of fertility or infertility. So when I was a medical student, I learned it in a very simple way what the causes of infertility were. And then throughout medical school, and then through my many years as an OBGYN, and then through my advanced training and fellowship, you come to understand that approximately 1/3 of all the problems with a couple getting pregnant lie with the male. So again, that's 1/3 of the issue has to do with the man. And we as men have to accept that fact and not be embarrassed or ashamed.
The other part of infertility is 50% female. This 50% is composed of problems with ovulation or problems with the tubes or the uterus. So anatomical things. So hormonal, anatomical. Then we have 5% of very rare causes for the couple. And then 10% is unknown. But historically, and in many cultures, everyone wants to point the finger and play the blame game. And it's crucial that every couple understands that part of the routine evaluation is looking at men also, because men bear 1/3 of the burden of infertility. Thanks, Josh. اون اسلاید اول رو میتونیم برای من بذارین؟ ممنون میشم ازتون و نگرش دارین. دکتر برگر میگه که همونجور که در این اسلاید هم خواهیم دید که علل نازایی در هر دو زوج هستش، در مرد هستش و در خانم هم هستش، در هر دو ممکنه باشه و اینطور که و منم باشون موافقم که از هر 100 زوجی که میان پلوی پزشک نازایی 1/3 اونها به طور قطع مسئله با مرده، اسپرمش قوی نیست، تعداد اسپرم ها کمه، حرکت اسپرم ها کمه، شکل اسپرم ها غیر طبیعیه و مسائل شبیه به این. 50% پس این 35% مربوط به مرد میشه، بین 45 تا 50% مربوط به خانم هاست که این مربوط به خانم ها ممکنه لوله های رحمشون بسته باشه، ممکنه لوله ها کج شده باشه، ممکنه که تخمک گذاری خراب شده باشه، ممکنه عارضه مثل اندومتریوسیس داشته باشن و علل نادر دیگه ای. و بین 10 تا 15% عللش هنوزم با وجودی که علم نازایی اینقدر ظرف این 35 سالی که من پرکتیس کردم پیشرفت کرده، هنوزم بین 10 تا 15% عللش نمیدونیم. منتها چیزی رو که من میخواستم اینجا بگم، در مرکزی که دکتر برگر کار میکنه که من به عنوان مشاور باشون همکاری میکنم، مرکزی است در لس آنجلس و یک مرکزم در اورنج کانتی در ماه سپتامبر خواهند داشت. این مرکز به اسم مرکز چاست که فکر میکنم تلفنش میبینین، تلفن جا مطبی رو که دکتر برگر اونجا هست در روی تلویزیون بهتون نشون خواهند داد که این بهش میگن چا فرتیلیتی سنتر در خیابان ویلشیر نزدیک لابریا هستش. چیزی رو که مجدداً دکتر برگر گفتن که بسیار مهمه، اینه که زوجهای نازا بایست این رو بدونن که این مسئله تقصیر کسی نیست و به خصوص من از زبون ایشون و به خصوص از زبون خودم دارم میگم، پدر و مادرهای این زوج، پدر شوهر، مادر شوهر، مادر زن، پدر زن و عمه و خاله ها اینو بایستی در نظر بگیرن که این تقصیر کسی گذاشتن رو بایستی فراموش بکنیم و
این زوجی رو که دلشون میخواد بچه دار باشن تشویق بکنیم، ترغیبشون بکنیم که به یه دکتر نازایی برن در ناحیه خودشون و این تستا براشون انجام بشه. و من احساس واقعا موهبت میکنم که الان در زمانی زنده هستم و این کار شروع مجددی برای کار کمک به خانم‌های نازا رو باز شروع کردم. من بعد از 10 سال که بهتون گفتم کتابای هولوکاستم رو می‌نوشتم که تکنولوژی و روش‌هایی که میتونیم به این خانم‌ها و به این زوج، به مردها کمک بکنیم برای موهبت مادر شدن و پدر شدن خیلی زیاده و من خیلی خوشحالم که این مجددا میگم این موهبت نصیب من هست. من زمانی که پرکتیس میکردم حدود 3000 پدر و مادر رو بهشون کمک کرده بودم در اون 20-25 سالی که پرکتیس میکردم و امیدوارم در این چند سالی که بازم مونده بتونیم یه مقداری به تعداد بیشتری کمک بکنیم. من از دکتر برگر مجدداً میخوام که برای حسن ختام جلسه امروز اگه پیامی رو دارن بگن و من مجدداً هفته آینده چهارشنبه بازم با ایشون میشینیم و راجع به یک برنامه مسئله دیگه از نازایی صحبت خواهیم کرد. Josh, want to know for the last 3-4 minutes that's left, do you have any message of hope or any thing that you like to close the program with tonight? And as I said, next week we're going to be talking about one more topic of fertility. Perfect. I just want to close with a message of hope. I want everyone to understand that there are many options that are available today, many that were never available before. I'm fortunate enough to work at a facility, the Cha Fertility Center, where the founder is a pioneer in infertility research and implementation worldwide, one of the largest networks of infertility care providers in the world, in all of Asia. We have the ability at my facility to tap into the scientific knowledge base from such a large number of cycles and patients to help to get the best care possible for our patients at every center. Dr. Cha and what he founded was the first commercial World Egg Bank to give people the opportunity for fertility later in life. He was the first live baby from eggs that were matured outside of the body. And continuing with that success, we have some of the highest success rates in the United States at our fertility center. We have a lab that's in-house and running full-time. So if you're having problems, come to us so that we can individualize your care. Walk with you hand in hand through that journey that you're having. And hopefully lead you to brighter tomorrows for your future. Thank you. دکتر برگر پیامشون یک پیام امیدبخشی که من باش موافقم. اونم بس من میگه که منم این خوشحالم که این موهبت نصیب من شده که این موهبت بزرگ great privilege and great blessing که من در زمانی دارم پرکتیس نازایی میکنم که چه پیشرفت‌های عظیمی در این رشته شده
و دکتر برگر در یک مرکزی است که همونجور که قبلا هم بهتون گفتم اسمش چاه هست که تلفنش رو احتمالاً روی تلویزیون برای شما میدن که این مرکز که ایشون علتی که میگه من به این مرکز پیوستم برای اینکه یکی از پیشرفته ترین گروه های نازایی در دنیاست و یکی از بزرگترین مراکز نازایی در دنیا رو این گروه اداره میکنه که یکی از شعباتش در لس آنجلسه که یک همین مرکز چا فرتیلیتی که یکی از بهترین و بالاترین درصدهای موفقیت رو داره. من هم با ایشون مجددا موافقم که الان نسبت به حتی یک نسل گذشته شانس حامل شدن خانم هایی که دوست دارن بچه دار بشن واقعا بیش از 2 برابر شده، از 30% و 35% به 60 و 70 و گاهی حتی بالاتر رسیده و منم امیدوارم که این خوشحالی و این موهبت رو ما بتونیم نصیب اون کسایی بشن که دلشون میخواد مادر بشن. So, thank you very much. And thank you for listening to our talk today. And I look forward to our talk next week. شما رو هفته آینده با یک برنامه جدید، با یک مطلب جدیدی از مسئله نازایی با دکتر برگر خواهیم دید.